بسم الله الرحمن الرحیم. الهی انطقنی بالهدى و الهمنی التقوى و استعملنی بما هو احسن. سلام علیکم و رحمت الله. در مورد حکمت 114 نهج البلاغه میخوام صحبت بکنم و ربطش با مسئله انتخابات که پیش روی همه ماست. امیرالمومنین علیه السلام میفرماید اذا استولى الصلاح علی الزمان و اهله ثم اساء رجل الظن برجل لم تظهر منه حوبة فقط ظلم. امیرالمومنین میفرماید اگر روزگار و اهل روزگار صالح باشند، در چنین روزگاری که هم مردم صالحن هم روزگار خوبیه، روزگار نامردی نیست، اگر کسی بدون اینکه از کسی بدی ببینه بدگمان باشه، این ظالمه. یعنی هم به خودش ظلم کرده، هم به اون فرد ظلم کرده، هم به جامعه ظلم کرده. در ادامه حدیث میفرماید و اذا استولى الفساد علی الزمان و اهله، اما اگر در زمان و اهلش فساد استیلا داشت، یکی ممکنه بگه آقا همه دوره ها هم سالم هست هم فاسد هست، این امیرالمومنین حرفی که زده یعنی چی؟ نه، بحث استیلا هست. یعنی من الان مثالی که میزنم قشنگ روشن میشه. استیلا داشت فساد در جامعه و بین مردم فساد استیلا داشت، اینجا امیرالمومنین میفرماید فاحسن رجل الظن برجل فقط غرر. اگر کسی به دیگران خوشبین باشه، این فریب خورده، دچار فریب شده در جامعه‌ای که فساد غلبه داره. حالا من صحبت خودم رو میخوام بکنم، به این حکمت مراجعه بکنید. این استیلای صلاح در زمان یعنی چی؟ یعنی دوره‌ای که ما دهه 60 دیدیم، یعنی چیزی که ما به چشم دیدیم، صف نفت و کوپن و کمبود و همه این مشکلات، اما مردم با هم همدل بودن، مردم به هم کمک میکردن، مردم از حال دل هم خبر داشتن، همسایه از همسایه خبر داشت، تا اونجایی که میتونستن به هم کمک میکردن. نداشتن اما در نداری با هم بودن. این یعنی زمان صالحه، حداقل اون دهه 60، اون زمانی که ما دیدیم. ما الان قبلش و اینا رو که ما خبر نداریم. استیلای صلاح در اهل زمان یعنی چی؟ یعنی امام جمعه اون موقع دستخیل بود، یه مجتهد نجف، نه از این مجتهدهای یه شبه و مجتهد پلاستیکی، نه، مجتهد واقعی، مجتهد نجف و کسی که با مردم بود، عین مردم زندگی میکرد، فقیرانه زندگی میکرد. یا سید اسدالله مدنی، مجتهد نجف، ملا مهذب که ارتباطش رو با امام زمان. یک بار آقای مجتهدی تهرانی، نمیدونم این پیرمرد خوشبیانی بود که تو تلویزیون نشونش میداد، آقای مجتهدی تهرانی از جوانی خودش نقل میکرد که در مسجدی اقتدا کرده بود به سید اسدالله مدنی، یک جریان تشرف سید اسدالله مدنی به محضر امام زمان رو در تلویزیون پخش کرد و تعریف کرد آقای مجتهدی تهرانی. آقای مجتهدها اینجوری بودن. جوانها همت، باکری، زین الدین، جوانها صالح، جوانها، زن همت بهش میگه بریم پیش امام برای خطبه عقد خوندن، میگه من وقت امام مسلمین رو بگیرم عقد خطبه عقد من هر آخوندی میتونه بخونه. مردم عادی شما تو مصاحبه ها دیدیم، میاد بگه 2 تا بچهش شهید شدن، میگه من 2 تا بچه که هیچی، 10 تا دیگه هم داشته باشم در راه اسلام میدن. اینا چیزایی نیست که من نیاز باشه تکرار بکنم، همه شما دیدید. این زمان صالحه، مردم زمانم صالح و مصلحن. در چنین زمانی شما میتونی به دیگران خوش گمان باشی، گمانت نیک باشه به دیگران. اما وقتی دوره‌ایه که، ببخشید چون میگن در جمهوری اسلامی آزادی بیان هست ولی آزادی بعد از بیان نیست، من خیلی نمیتونم مثال بزنم. دوره‌ای رسیدی که هر جا رو نگاه میکنی فساد گرفته، هر جا رو نگاه میکنی اختلاس، رانت، زد و بند. تو این دوره صلاح نیست.
دوره صلاح نیست. به جایی رسیدیم که خود حاکمیت میگه آقا اگه گله داری قبوله، ولی بیا با صندوق قهر نکن. خب بس پذیرفته که یه فسادی هست. اهل زمانه هم که الا ماشاءالله میبینید برید تو راهروهای دادگستری، کم فروشی، گران فروشی، تدلیس، احتکار، به هم رحم نمیکنن. افراد به هم رحم نمیکنن. میخوام بگم که در چنین زمانه‌ای، به قول معروف فی زمان ناهازا، در زمانی که ما داریم الان توش نفس میکشیم، ماهایی که دهه 60 هستیم، دوره صلاح و اصلاح رو دیدیم. اون موقع هم فساد بود، کور نبودیم ما، با اینکه بچه بودیم میدونستیم، میدیدیم، ولی غلبه با صلاح و اصلاح بود. اما الان اینطوری نیست. الان یارو رو میکنن مسئول مستراهای فلان پارک، بعدا میبینی رفته آفتابه رو فروخته. دیگه من نمیخوام اسم ببرم. علی اگر امام شماست، از این حکمت 114ش چند تا چیز برمیاد. یک، آقا خوشباور نباشید، زود اعتماد نکنید، تحقیق شخصی بکنید، فریب چرب زبانی رو نخورید. الان سال 57 نیست که، الان 1402. با چرب زبانی افراد شما رأی خودتون رو با چرب زبانی افراد ندید. الان دیگه 45 سال گذشته. اختیار خودتون دست دیگران ندید. شما مگه صغیرید؟ مگر شما جاهلید؟ شما رشد عقلی دارید، 45 سال تجربه حکومتی دارید، آشنا هستید. دوره قیم ها گذشته، دوره خودشیفته هایی که مردم رو صغیر میدونن و آقا بالا سر میشن برای مردم، دوره اینا گذشته. خودتون فکر بکنید. مطمئن باشید اگر شما تکلیف محورید، اگر شما پیرو علی ابن ابی طالب هستید، اگر خودتون تحقیق نکنید و به یقین نرسید، رأیی که میدید تکلیف از شما ساقط نمیشه. باید خودتون فکر کنید. یه عده جمع شدن خودشون عقل کل میدونن، میگن ما برای مردم تعیین میکنیم. کی به شما مشروعیت داد اصلا؟ کی به شما مشروعیت داد که شما ائتلاف کنید بگید آقا ما فلانی رو معرفی کردیم؟ شما که انقدر بی‌تقوایی و جاه طلبی درتون موج میزنه که رأی خودتون رو قبول ندارید، بین خودتون نشستید رأی گیری کردید، انقدر جاه طلبید هنوز به صندلی سبز بهارستان نرسیده، نتونستید با هم کنار بیایید. شما اون وقت قیم مردم شدید، برای مردم گزینه معرفی میکنید، مردم به شما اقتدا کنن. شما شایستگی اقتدا دارید، دانششو دارید، بینششو دارید، بصیرتشو دارید، تقواش رو دارید. گذشت اون دوره. من هیچ وظیفه‌ای ندارم، فقط به عنوان یک کسی که تو این جامعه داره نفس میکشه و خدمت شما عرض شود که در اون حدی که آشنا است با مکتب اهل بیت، فقط به شما تذکر میدم. هیچ بیشتر از این وظیفه من ندارم. حکمت 114 نهج البلاغه، خوشبینی در دوره‌ای که بخونم از رو براتون: اذا استول الفساد علی الزمان و اهله فاحسن رجل الظن برجل فقد غرر. این خودفریبیه. اگه برای شریعت رأی میدی، اگه برای تکلیف رأی میدی، اگر مولای تو علی ابن ابی طالب، باید تحقیق کنی. خودت باید تحقیق کنی، نه آقا بالا سرها، نه قیم ها. خودشون اصلا هیچ مشروعیتی ندارن. هیچ مشروعیتی ندارن. هیچ کس به اینا مشروعیتی نداده. از کجا اینا مشروعیتشون آوردن؟ خودت باید. طرف هنوز از تخم در نیامده، جیک جیک یاد نگرفته هنوز، میاد میگه که منم هستم. اون میگه من گزینم، اون میگه من گزینم. با بین خودتون حل کنید اول. بین خودتون. این بوی گند جاه طلبی شما مردم رو خفه کرده. بین خودتون حداقل ظاهر رو حفظ کنید، چون مردم دیگه الان زرنگ شدن. مردم خیلی دیگه دست شما رو خوندن. این که خیلی ها میبینید رأی نمیدن به خاطر همین، دست شما رو خوندن. حداقل برای حفظ آبروی خودتون بین هم بشینید، دست از دوگانگی وردارید و این جاه طلبیاتون رو به قول معروف جاه طلبیاتون رو یه مقدار مهار بکنید. من یک جمله میگم: برادر من، خواهر من، اگر فکر میکنی در مقابل خون شهدا مسئولی، اگر فکر میکنی در مقابل انقلاب و اسلام مسئولی،
تو مسئولی، به اینا اعتماد نکن، به اینها اعتماد نکن، اینا شایسته اعتماد نیستن. اینا اگر شایسته اعتماد بودن وضع ما بعد 45 سال این نبود. بگردید بین افراد مستقل، افرادی که به باندها ربط ندارن، اینهایی هم که هستن، بگردید افراد مستقلی که رزومه دارن، کارنامه روشنی دارن، خودتون بگردید انتخاب کنید، مطالعه کنید و رأی بدید. عقلتون رو دست دیگران ندید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.